امروز درباره یکی از معروفترین قطعات موسیقی کلاسیک متعلق به دوران جدیدتر هست صحبت خواهیم کرد و اون هم والس شماره 2 دیمیتری شوستاکوویچ هست که یکی از شاید معروفترین قطعاتی هستش که برای خود ایشون هم خیلی کار کرد و معروفش کرد. اینو من ترجیح دادم که از روی پارتیتور قطعه با هم دیگه نگاه بکنیم که چون فکر می‌کنم خیلی بهتر میشه این نحوه پخش کردن نوت ها بین گروه‌های مختلف سازی رو نگاه کرد. خود این قطعه گویا در دوران جنگ جهانی دوم گم شده نوتش و بعد یک نسخه پیانویی ازش پیدا شده و یه داستان‌های اینجوری پشتش هست. خلاصه سال 1938 رو اینها این طرفا نوشته شده و بعد این مقدار متفاوت هستش، ولی این پارتیتوری که من انتخاب کردم پارتیتور نسبتاً خوبی است. هم سازهای بادی درش وجود داره، هم حتی پیانو البته درش قرار داده شده و ویولون 1، ویولون 2، ویولا، چلوی اول و چلوی دوم رو مشاهده میکنیم. من آکورداش هم نوشتم، چون میبینید آکورداش یه مقدار بعضی جاها پیچ میخوره در ادامه خواهید دید که این خب این از جزء خصوصیات موسیقی نزدیکتر هست که خب خیلی از آکوردهای پیچیده‌تر درش استفاده میشه. و من خب اون چیزی که براتون نواختم ادامه قطعه بود، جایی که ملودی اصلی رو اگه ببینم اینجا هست. ببین ملودی اصلی رو هم سازهای ذهی می‌نوازن این قسمت، این ویولون اولی که می‌بینید از اینجا شروع شده و داره ملودی رو می‌نوازه و اتفاقا شبیه همون ملودی رو تو قسمت پایین هم ما داریم که حالا من این تیکه بالا رو براتون تحلیلش رو نوشتم که ملودی رو این چیزی که در اینجا نوشته شده کلارینت در حال نواختنش هست. این چهار میزان اولی که مشاهده میکنین همون چهار میزان اوپنینگش هست، اینتروداکشنی است که صرفا آکورد نواخته میشه. در دومینور هم نوشته شده، روش تشخیصش هم خب آکورد دومینوری است که در ابتدا استفاده شده و البته یه روش دیگه هم داره که اگه دومینور هارمونیک بخواید استفاده کنید نوت سی درش باید به حالت بکار استفاده بشه که اینجا مشاهده میکنین نوت سی بکار رو چون دارین. بعد خب در انتها خب کادانسی که انجام میشه روی همون دومینور هست، اینکه از اینجا میتونید بفهمید که این دومینور است، همون گام معروف سمفونی 5 بتهوون هست دیگه. و اینجا البته خب اینو میتونید با مثلا ملودی رو به جای اینکه با کلارینت بزنین با ساکسیفون آلتو هم اجرا کنید یا اون یه تیکی در آخرش با ترومبون اجرا کنید. همه اینا خیلی ملودی جادویی داره واقعا، یعنی با اینجور سازها خیلی جذاب و زیبا هست ملودیش، اجرای پیانویی خیلی جذابی میشه ازش ایجاد کرد. حالا برسد این چهار میزان اولو که با هم نگاه کنی و بعد ملودی از اینجا آغاز میشه که از سول شروع میکنه که نوت دامیننت هست و بعد شبیه چیزی که ما تو دشتی داریم فرود میاد به نوت دو و رو همون آکورد دو مینور هم میاد پایین، سول می. و نکته دیگه هم وجود داره اینه که این سازها همه در نوت دو نوشته، میگن پارتیتور من توی دو نوشته شده. خب بعضی از این سازها سازهای ترانسپوز هستن، من راجبش صحبت کردم. خب اون جور پارتیتورهایی که این بغلش مینویسه که در چی هست، خب اونا رو من اتفاقا این آخرش هم داره، این اومده برای هر کدوم از این گروه‌های سازی جداگانه هم اینو قرار داده که این فلوت اول فلوت دوم مشاهده میکنید اینجا برای اینکه راحت‌تر باشه پرینت بگیره که استفاده کنه. و این برای ابوا هست و بعدی اینجا نگاه کن کلارینت در سی بمول هستش، این علامه سرکلیدش فرق میکنه. حالا ولی این چیزی که در پارتیتور در قسمت اولش نوشته شده همشون دیگه ترانسپوز نوشته نشدن، من در مورد اینا همه قبلا در ویدیوی مربوط به خودش توضیح دادم. این چارتا رو جدا کن، رو این میاد پایین و این شیشتایی که دارید مشاهده میکنین رو همون آکورد دو مینور داره بازی میکنه و بعد در ادامه عوض میشه. حالا نگاه کنید به این چیزی که در داخلش هست، این اینتروداکشنی که من دارم آکوردم دو مینور درجه اوله، خب آکورد روی تونیک من دو مینور هست دیگه، نوت دو رو قرار داده تو باس و نوت یه دوی دیگه هم اینجا مشاهده میکنید شما. خب بالاخره نوت تونیکه باید این مقدار با تاکید بیشتری بیان بشه دیگه، تعداد این نوتایی که اینجا الان با هم دارن توی اولی سکوت اینجا دارید میبینید شما، دو اول نوت دو نواخته میشه و در این کلیدشون نگاه کنین کلید آلتو هست یا دوی خط سوم هست، یه دونه باید برید الان این دوه دیگه و یه دونه بالاترشو بخونین از کلید سول، یعنی الان این نوت این یه دونه بالاتر از این توی کلید سول میشه دو دیگه، چون ما عادت داریم معمولا کلید سولو بلدیم همه حفظیم. پس الان نوت دو دوباره چقدر روی دو تاکید کرده، اما اینجا رفته می بمول دیگه، می بمول رو روی ویولون دو اجرا کرده و سول رو ویولون یک، پس نوت دو رو بین این ستای پایینی پخش کرده
نوت دوتای دیگه یا آکورد من که می بمول هست و سول رو به ویالون یک و ویالون دو داده. خب این یک سبک اجرا هست و در ادامه همین چارتا و ها. اما یه نکته دقت کن اینجا که در این قسمت اینا که ثابت باقی موندن اگه مشاهده کنید، نوت باس من از دو رفته روی سول، بقیه نوت ها همونه. خب سول هم متعلق با آکورد دو مینور هست دیگه. این چی میگن؟ معکوسه آکورد. به جای اینکه نوت درجه اول نوت همون دو در حقیقت نوت بم من باشه، باس من باشه، نوت سول که درجه پنجمه اومده بم شده، به این میگن دو مینوری که روی نوت سول اجرا میشه. نوت بمش یا باسش سوله، سی مینور روی سول. که الان اینو بخواید با این علائم رومن و اینا نشون بدید، باید بنویسید آی 4-6، بخاطر اینکه وقتی نوت سول تو پایه باشه سول لا سی دو 4 تا میشه و سول لا سی دو ره می 6 تا میشه. فاصله دو تا نوت بعدی 4 و 6 میشه. یعنی میام بالاخره یاد بگیرید تئوری موسیقی این چطور بلد باشم. دوباره برمیگرده سر جای خودش. این باسی که بین دو و سول حرکت میکنه خیلی حس جذابی رو ایجاد میکنه که شما کاملا خود آکورد و معکوس دومش رو میتونید حس بکنید تفاوتش رو. این کپی اولیه که دوباره دو مینور هست و بعد این هم کپی دومیه که پس این چارتا رو متوجه شدیم چی هست. حالا اینجا ملودی آغاز میشه که مجددا روی دو مینور آغاز شده، همون ادامه داره، دو مینور روی سول. خودتون دیگه نار نگاه کامل هم شبیه همین اولی، دوباره دو مینور، دو مینور روی سول، دو مینور، دو مینور روی سول و ملودی منم کاملا نوت هایی که ازش تشکیل شده همون آکورد دو مینور است. خیلی ساده است ابتداش. خب ما اصولا ترجیحمون اینه که در ابتدا شنونده رو با حال و هوای تونالیته آهنگ آشنا کنیم و خیلی شوک بهش وارد نکنیم، که البته داریم مقطعاتی از موزارت که همون دومین آکوردش شوک وارد میکنه، یعنی اینجوری نیست که قرار حتما اینجوری باشه. خب شاید تم آهنگ هم اینجوری بوده، واقعا میخواسته به همین حالت آهنگساز برسه. اما ببینید چه اتفاقی افتاده این پایین. بعدش که این ملودی رو اینجا دارید مشاهده میکنید شما، و اگه به این نگاه کنید، به باس دقت کنید، آکورد روی درجه دومه، چون این ره دیگه، الان ره یکم میام بالا. خب فارم اینجا دارم مشاهده میکنم، این ره و فار اینجا دارم و بعد نوت لارم اینجا دارم میبینم، لا بمول. خب این چه آکوردیست؟ آکورد ره فا و لا بمول، این آکورد کاست است. پس اینجا از یک آکورد رو درجه دوم از نوع کاسته استفاده شد، اما چون که از نوع هفتم هست، خب هفتم میشه اگه از ره هفت تا بشمرید برید بالا، ره می فا سول لا سی دو، نوت دو رو اینجا میبینید شما، تو ویالون اول نوت دو داره میزنه. پس این آکورد ره مینور از نوع هفتمی است که درجه پنجمش به مول داره. شما میبینید ره مینور توش لا به از نوع خنثاست به کاره، اما اینجا لا به مول دارم استفاده میکنم. اینو بهش میگن آکورد هفت دیمینیشت از نوع هفتم، که دو از این، الان من اینجا یه خط باید روش میزدم اینجا چون دیگه نداشتم این نوتیشن رو نداشتم، همین دایره کشیدم، این خط باید روش. من در مورد این آکورد ها اینا کامل ویدیو قبلا تهیه کردم همشو، ولی آکورد ر مینور هفتمی است که درجه پنجمش به مول دار شده، دو رو اینجا میبینید و الاخ. بعدی حالا اینو دقت کنید، این رفته رو سول، پس یه توالی آکورد این قبلی رو اگه ناکنید روش درجه یک بود و بعد رفت درجه دو و بعد درجه پنج. یک دو پنج، دوستانی که موسیقی جاز کار میکنن میدونن که دیگه معروف ترین توالی آکوردی است که در موسیقی جاز ازش استفاده شده. دقت داشته باشید به این لغت جاز سویتی که اینجا مشاهده میکنه در عنوان. همون شاید اون سالهای 1930 و اینا مواقعی بود موسیقی جاز هم داشت رشد میکرد دیگه. بعد پس یک توالی آکورد 1 2 5 اینجا داریم، اما خب آکورد رو درجه پنجم از 2 من 5 تا برم میشه سول دیگه. ولی من یکم خب اینم که سوله، نوت پایه ای من هم که سوله، پس میشه سول مینور تا اینجا من دارم. اما یکم به این نوتایی که اینجا نگاه میکنید دو دارم میبینم اینجا، این دو عوض نشده. اگه از سول بشماری چند تا بعد به دو میرسه، سول لا سی دو ره می فا سول لا سی دو، 11. پس این آکورد سول مینور از نوع 11 یا آکورد روی درجه پنجم از نوع 11 همه، آکورد توسعه یافته است که خب اتفاقا یکی از دیگر از خصوصیات موسیقی جاز استفاده از همین آکوردهای هفتم توسعه یافته. و علاوه بر اون نوت لای هم که در اینجا مشاهده میکنید، لا هم از نوع بموله. پس حالا لا فاصلش با سول چیه؟ سول لا سی دو ره می فا سول لا نهمه. پس یه آکوردی دارید
که روی درجه پنجمه، هم فاصله نهم درش هست هم فاصله یازدهم درش هست، و فاصله نهمش هم لابمول تازه، چون بعد به چون برای آکار توسعه یافته اگه ویدیوشو دیده باشید، ما وقتی که بمول دارش استفاده کنیم اینجوری می‌نویسیم بمول 9 بی 9 می‌نویسیم، چون لابموله دیگه، از لا استفاده نشد لاب. حالا بعدی که تکرار شده این میزان که اینو کاملا شبیه به همین هست، من دیگه ننوشتم، این هم شبیه به اینه، میرسیم به اینجا. ملودی دقت داشته باشید، حالا خودتون دیگه به نظر ملودیشو آهنگشو واقع کنید، حتما منم نواختم در ابتدا واسه تو، حتما ادامهشو نواختم، ولی خب همینه، فرق نمیکنه، از اینجا شروع میشه میره و ما الان این خط ملودی ماست که فکر کنم دنبال کردنش کار سختی نباشه. اما حالا اینجا رو نگاه کن، اینجا برای اولین بار از یک نوت بکار یعنی سی بکار استفاده شده. خب میدونید در مینور هارمونیک درجه هفتم به اندازه نیم پرده افزایش پیدا میکنه، و خب این همون خاصیتی است که اینجا استفاده شده، و خب این آکوردی که اینجا شکل میگیره چیه؟ این مجددا نوت پایش ره هست، میبینی؟ پس سول ماژور نه مینور. چرا سول ماژور؟ به خاطر اینکه از سی بکار استفاده شده نه سی بمول. اگه سی بمول بود میشد سول مینور، اما چون اینجا بکار استفاده شده از میشه سول ماژور، روی درجه پنجم هم هست ولی روی ره ازش استفاده شده. اگه آکورد سول ماژور رو بنویسیم میشه سول لا سی دو ره. حالا اون ره رو بیارید از نوع هفتم هم استفاده کنید، بعد فارم استفاده کنید، اون ره رو بیارید معکوس دوم بذارید توی بیس، میشه سول ماژور هفتم از روی نوت بیس ره. خب این اگر فاصله شو نگاه کنید میشه ره می فا یه سوم، میشه ره می فا سول یه دونم چهارم میشه، می‌نویسیم 5 3 4 از نوع ماژور. اینا به ظاهر خیلی سخت میاد ولی اصلا چیز پیچیده‌ای نیست، یکم به این پارتیتور دقت کنید اصلا خودتون میفهمید. این که نوت ره هست، اینم دوباره ره، اینجا فا قرار داده، خب پس این الان ره می فا فاصله سومه، و بعد میام بالاتر اینجا هم که خب سی رو مشاهده میکنم و اینجا هم سول رو میبینم، پس این الان شد ر فا سول سی. خب این چیه؟ این همون آکورده رو درجه پنجم از نوع سه چهار هست، یا ماژور هم هست، به خاطر اینکه این به اندازه یک دوم پرده برده شده بالا برای اینکه حالت محسوس پیدا کنه به سمت تونیک. اینا رو قبلا خب مینور هارمونیک رو احتمالا میدونید چی هست دیگه. این هم اینجا، و بعد ادامه که اینجا خب اتفاقا همونه کاملا، فقط نوت بیس من دیگه ره نیست بلکه سوله، پس دیگه نمیگم که سول ماژور هفت روی ره، میگم همون خود سول ماژور هفت، فقط تنها تغییر این دوتا شبیه به هم دیگه هستن، اینا هم همین، اینا هم همین، فقط این باس شما عوض شده که اینجا ره بوده اینجا سوله، پس این دیگه اتفاقا ساده تر هست دیگه، از نوع سه چهار نیست بلکه خودشه، و این هم که مجددا شبیه به همین هست، من دیگه ننوشتم، این شبیه به اینه و این هم شبیه به اینه. این چارتا می چارتا چارتایی هن انگار دیگه. ملات چارتایی رو اگه بخواین تشخیص بدید نها کنید، یه دونه اینجا چارتایی داریم که اینترودکشنه، یه هشتایی داریم، یک دو سه چار پنج شیش، دوتاش میره پایین، در اینجا یک مکسی گویا باید قرار داده بشه که همون کادانس دو به پنجی که گفتم که تو موسیقی جاز هم استفاده بهم میگن کادانس ناقص، کادانس ناکامل، وقتی شما به درجه یه انگار یه ویرگول اینجا خلاصه قرار داده شده. حالا جمله بعدی آغاز میشه یک دو سه چار پنج شیش هفت هشت، که در اینجا مشاهده میکنی که داره عوض میشه داستان، به این خطوط دقت کنی متوجه میشه اینا با هم دیگه هستن، یه گروه هن. اینجا بعدی داره آغاز میشه، پس یه انگار یه دونه اینترودکشن چارتایی داشتیم و دو تا هشتایی هشت میزانه در ادامه داریم، پس آکوردارم رسونیم. اینجا یک نوت جدیدی آغاز میشه، معرفی میشه به نام فادیز. خب فادیز متعلق به این گام نیست، و دو جور میتونید اینو تفسیر کنید، یکی از دیدگاه موسیقی تونال و یکی مودال. از نگاه موسیقی تونال فادیز حالت محسوس پیدا میکنه، خاطر اینکه اینجا سولو دارم، این فادیز وقتی نیم پرده میره بالا حل میشه به سمت نوت سولی که در اینجا داریم. اما از دیدگاه موسیقی مودال این نوت قرض گرفته شده است از مود لوکریان دو. خب ما این کار خیلی میکنیم، بیاییم میگم مودال میکسچر، که از مودهای موازی که روی همین دومینور الان مثلا داریم مینویسیم، خب شما از لوکریان دو اگه استفاده کنین خواهید دید که در اونجا نوت فا دیزه، و خاطر همین اینو وقتی مینویسید ما میگوییم که از لوکریان قرض گرفته شده. اما خب نوت بیس رو نگاه میکنم که دوه،
پس این آکورد روی دون هستش. اما یکم میرم جلو، اینجا می رو دارم میبینم، می بمول دو رو یادتون باشه، می بمول هم یادتون باشه، و بعد همینم هم فادیز هم اینجاست، دو می بمول فادیز. این آکورد از نوع کاسته تشکیل میشه دوباره. این همون فاصله تریتونیست که از دو تا فادیز داریم، که دو در بیس هست، فادیز این بالا قرار داده شده. و همین، این هم آکورد بعدی هستش که روی درجه اوله، چون نوت اولمون دو هست ولی از نوع کاسته هست. میریم بعدی که اینجا هم در اینجا آکورد دو مینوری هست که روی سول قرار گرفته، به پایه اگر دقت کنید نوت سول هست، و بعد دیگه به جز اون، خب الان اینجا نوت سول رو دوباره شما دارید میبینید، می رو میبینید، و از ولی چون که نوت سول اومده در پایه قرار گرفته، شبیه همون چیزی که داشتیم می‌نویسیم 1 4 6. اینو قبلا داشتیم دیگه، اینو قبلا، اینم از این دو تا هم قبلا شبیهشو داشتیم. دوباره آیه 4 6 اینا تکراری است که نوت سول تو بیس باشه یا نوت دو توی بیس باشه. و تا اینکه حالا اینجا میرسیم با آکورد روی درجه چهارم که فا مینور هست. این الان نوت فاه. به ملودی رو فقط خودتون دنبال بکنید که رسیدیم. این اونجایی است که استاکاتو میشه و آرتیکولاسیون قطعه تغییر میکنه، و این داریم قبل از اونو بحث میکنیم. حالا اگه تعداد میزان ها رو دوباره بشمرید، ما چارتایی که داشتیم رسیدیم اینجا، 1 2 3 4 5 6 7 8 همینجا داریم، و دوباره از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 که میخواد دیگه قسمت بعدی قطعه آغاز میشه. اینجا میره درجه چهارم که این نوت فا هست، آکورد فا مینور رو دارید مشاهده میکنید. فا رو دارم اینجا، اینو لا بمول رو دارم، و نوت دیگه دورم اینجا دارم. همونجوری که مشاهده میکنید، این آکورد فا مینور درجه چهارم هست دیگه. دو تا میزان ادامه پیدا میکنه، میره رو درجه هفتم که سی بمول رو بیس قرار داده شده، و سی بمول رو داریم دیگه. چی داریم؟ ر رو اینجا مشاهده میکنید، دوباره سی رو داریم میبینید. خودتون ببینید چجوری اصلا پخش کرده اینا رو در اینجا بین گروه های سازی مختلف. سی رو داریم و لا رو میبینید، چون اینجا لا دارم الان، این میشه از نوع هفتم. سی بمول وقتی که لام بهش اضافه، لا بمول دیگه طبیعت، لا بمول اگه بهش اضافه بشه میشه این آکورد روی درجه هفتم از نوع هفتم که دو میزان ادامه پیدا میکنه. و بعد روی آکورد درجه سوم که می بمول ماژور هست رو مشاهده میکنه، این الان نوت می هست دیگه. بقیه نوت‌ها رو فکر کنم متوجه شده چیه داستانش. و بعد میره رو به چقدر توالی آکوردها پیچیده است. این جز خصوصیات موسیقی مدرن تر هست که اینقدر آکوردها داره عوض میشه. لا بمول آکورد رو درجه ششم رو دارید مشاهده میکنید که تو پایه بیس تو باس نوت لا بمول رو قرار داده. اینم لا دوباره، و این الان می هست، و دو رو دارم اینجا میبینم من الان، و الاخر بله، و میرو درجه یک از نوع 4-6 که اینم داشتیم قبلا. حالا اینو نگاه کنید، درجه دوم ری مینور هفت، اینو قبلا هم اتفاقا داشتیم، ولی نوت پایش لا بمول. این بیس و خط باس اگه دقت کنین، اینجایی که استاکاتو میشه دد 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 این تیکه کاملا بین همون نوت لا بمول و سول داره بازی میکنه. لا بمول سول، لا بمول سول، لا بمول، اگه بریم پایین دوباره سول، لا. فقط خط باس شما داره نیم پرده بالا پایین میشه، ولی بالای سر این نیم پرده اتفاقاتی داره رقم میخوره. این اولی که خب نوت ارزم بزرگش لا بمول هست، اصلا آکورد لا بمول روش هست، و بعد این یه دونه میاد پایین میشه آکورد درجه یک از نوع اینورسش که قبلا داشتیم، و یه دونه میره بالا لا بمول میشه، ولی آکورد ری مینور هفتمی که درجه پنجمش به مولدار شده روی نوت لا بمول، که این درجه دوم از نوع 3-4 میشه دیگه، از نوع کاسته. و بعد دوباره میشه همین تکرار میشه، این شبیه به این هست، و بعد میره رو آکورد درجه 6 قرار میگیره که اینم همون اینه، دقت کنید، و میایم پایین تر، و 4 و 6 آکورد درجه 2-3-4 4-6-6-1. اینجا قطعه میخواد یک اتمام نسبتا قوی داشته باشه، یک کادانس کامل از روی درجه پنجم به درجه اول شکل میگیره. این از سول حرکت میکنه به نوت دو، و اینجا از سی به کار رو مشاهده میکنید، به خاطر همین مینور هارمونیکی که اشاره کردم، و درجه پنجم از نوع هفتم ماژور هست، چون از مینور هارمونیک استفاده میکنه، میره رو درجه یکم قرار میگیره که دو در پایه هست. دوباره دو رو اینجا میبینید، الان اینجا نوت سولو دارم، می رو دارم،
و مجددا دو رو دارم و سولو دارم. پس یه دقت کنیم به دینامیک آهنگ که اینجا پیایی که مشاهده میکنی پیانو آغاز میشه، بعد این پی پی الان خیلی یواشترم میشه، یعنی اول اینتروداکشن اول پیانوه، خود اون تکهی که نواخته میشه به صورت پی پی زیرش داره حرکت میکنه ولی خودش پی هست. اینا دینامیک آهنگ دیگه، خودتون اگه دقت کنید اینجا هم دوباره همچنین پی پی میشه و بعد من میخوام یه دونم فورته واسه تون پیدا کنم و به آرتیکولاسیون دقت داشته باشید که کجاها به صورت لگاتو اجرا شده، کجا به صورت استاکاتو اجرا میشه و اینجا ببینید شدت متسو فورته شد و شدت صدا افزایش پیدا کرد.